دوازدهم آذر ماه 1395 خورشیدی و دوم دسامبر 2016 میلادی. امشب در ادامه برنامه هفته پیش میپردازیم به یهودی ستیزی و تئوری توطئه. پرده آخرم آخر برنامه. هفته گذشته در قسمت نخست این برنامه پرداختیم به برادران لاریجانی و من دارم دقیقا پیدا میکنم اون چیزایی رو که هفته پیش صحبت شد که شما هم شنیدین و هر حال همه رو میدانید. به انگیزه افشا شدن شست حساب بانکی صادق لاریجانی رئیس قوه قضاییه، مهمان برنامه جمعه پیش آقای دکتر مهدی خزعلی بودن، اونجایی که میخواستن به نقد ریشه‌ای فساد برادران لاریجانی بپردازن، گفتن اصلا اینا یهودی هم. از همینجا میخوایم شروع کنیم. در خدمت آقای بیژن خلیلی هستیم، مؤسس و مدیر نشر کتاب در آمریکا. آقای خلیلی خوش آمدید به برنامه صفحه آخر. درود بر شما جناب آقای فلاحتی و درود به بینندگان و شنوندگان عزیز صدای آمریکا. آقای خلیلی برنامه رو شنیدین مثل من نمیدونم شاید میلیون ها آدم دیگری که شنیده باشن و من میخواستم بگم که دریافت شما از این صحبت هایی که در این بخش نخست شنیدیم و در واقع فساد ساختار حکومتی رو مربوط میداند و ریشه‌شو در یهودی بودن آدم های فاسد میدونه، خلاصه بفرمایید. خواهش نخست باید بگم که بسیار برنامه خوبی داشتین شما در زمینه افشا و آشکار کردن فساد داخل حکومت ایران در طبیعتاً قوه قضاییه که صحبتش بود برای صادق لاریجانی. ولی باید این نکته رو خاطر نشان بکنم که متاسفانه آقای دکتر خزعلی نشانی عوضی و نشانی غلط به مردم ایران میدادن برای اینکه نشون بدن که پلشتی صادق لاریجانی و پلشتی خانواده لاریجانی و پلشتی بقیه کسانی که در جمهوری اسلامی مسئول فساد، مسئول جنایت و خیانت هستن، این پلشتی همه به یهودیان برمیگرده و این کاری که آقای خزعلی در این مصاحبه انجام داد و در طول 10 سال گذشته انجام میده که پلشتی همه مسئولین جمهوری اسلامی رو به یهود و یهودیان مرتبط بکنه، واقعا باعث تأسف و مایه شرمساریه. من باید اینجا اضافه کنم که آقای خزعلی و دوستان آقای خزعلی که در این رابطه گفتگو میکنن در مورد یهودیان و یهودیان ایرانی بالخصوص، باید توجه داشته باشن که یهودیان ایرانی در طی 2500 سال گذشته که در ایران و در پهنه فلات ایران زندگی میکردن، جز خدمت به ایران و ایرانی کار دیگری نکردن. باید توجه داشته باشین که در تمام طول این هزاران سال تهدید، فشار، ارعاب و ستم و سرکوبی که بر اقلیت یهودی در فلات ایران انجام شده، شاید بر هیچ اقلیت دیگری انجام نشده و اینها در شرایطی، در زمانهایی مجبورشون کردند که تغییر دین و تغییر مذهب بدن و اینها مجبور شدن که با توجه به شرایطی که دارن، مثلا فرض کنید یهودیان مشهد، در نفکر کنید در هزاره قبل، بلکه در همین قرن 19 در حدود 1830 میلادی، بله در 1830 میلادی، حدود 1830 میلادی در دوران محمدشاه قاجار به محله یهودی ها میریزن، کشت و کشتار میکنن و یهودیان مشهد مجبور میکنن یهودیان مشهد رو که تغییر مذهب بدن و اینها با اینکه تغییر مذهب میدادن، ولی در خفا برای خودشون یهودی میموندن و این باعث افتخاره. اینا بزرگترین قهرمانان بینام و نشان تاریخ ایرانن. درست برعکس، آقای خزعلی به جای اینکه اینها رو به عنوان قهرمان معرفی بکنه، به عنوان آدمای مخفی کار، به عنوان آدمای خیانتگر و خائن معرفی میکنه که میگویم باعث شرمساریه آدمهایی مثل خزعلی و افرادی مثل اونها میشن که یک همچین قهرمانانی رو که در برابر فشار، ارعاب و ستم و سرکوب این چنین مقاومت میکنن و
عقاید خودشون نگه می‌دارند باعث تأسف. یک نکته نمونه بگم، الان که ایرانی‌ها به طور جمعی در تعداد 4-5 میلیونی خارج از ایران به سر می‌برن، اگر در یک حکومتی فشار و ارعاب باشه برای ایرانی ها که نتونن مثلا نوروز رو برگزار کنن و عده ایرانی نوروز رو برگزار بکنن، ما به اینا چی میگیم جز اینکه قهرمان ایرانی به اینا خطاب میکنیم؟ این استاندارد دوگانه‌ای که وجود داره، یعنی اینکه اگر یهودیان مقاومت میکنن و مذهب خودشون رو نگه میدارن در برابر فشار و سرکوب خائن محسوب میشن، ولی اگر ایرانی هر ایرانی دیگری در کشورهای دیگر بیاید و نوروز رو نگه داره، جشن مهرگان رو نگه داره و تمامی سنت‌های ایرانی رو نگه داره در برابر فشار و ارعابی که وجود احتمالاً وجود داشته باشه، مثلا فرض کنید در مناطق تحت سیطره داعش، اینها رو ما احتمالاً همه جامعه ایرانی قهرمان میدونه. بنابراین خواهش میکنم این موضوع رو باید در نظر بگیرید در مورد این دبل استاندارد و استاندارد دوگانه. ببینید آقای خلیلی، حالا به این جنبه‌های تاریخی و فرهنگیش قطعاً خواهیم پرداخت در طول برنامه. یه نکته رو اشاره کردین که بذارین این قسمت مخصوصاً سیاسی امروز قضیه رو یکم بیشتر روش مکس بکنیم، بعد بگذاریم روی مسائل فرهنگی و ریشه های در واقع فکریش در ایران امروز به ویژه صحبت بکنیم. شما فرمودین که آدرس عوضی میدن آقای خزعلی با پرداختن به این که کسایی که فاسدن در حکومت، در ساختار فاسد جمهوری اسلامی، بنابراین اینها چون ریشه یهودی دارن فاسدن. یه همچین برهان خلف، یه همچین نتیجه گیری که به این برهان خلف خواهیم پرداخت در ادامه برنامه. پرسشم مشخصا از شما این است، چون ببینید وقتی از آدرس عوضی صحبت میکنیم یعنی اینکه چون این نظری نه فقط در بین حکومت و در ساختار جمهوری، در حکومت جمهوری اسلامی که اصولاً آنتی سمیتیسم یا یهودی ستیزی رو هم ترویج میکنه، هم تبلیغ میکنه، هم برای سرمایه میذاره، هزینه میذاره و هیچ ابایی هم نداره که اینو پنهان بکنه. حالا خواهیم پرداخت به این موضوع، بارها رهبر جمهوری اسلامی اینو گفته. غیر از این حتی مخالفان و منتقدان جمهوری اسلامی به ویژه در داخل کشور همین روال و همین نظر رو پیش میبرن و این آدرس عوضی دادن رو خواهش میکنم که خودتون توضیح بفرمایید که روشن بشه منظور چیست. دو سه تا برایند داره. یکی این که اولین چیزی که مشخصا بایستی بگم، قشر مخالف حکومت جابر جمهوری اسلامی در حال حاضر اگر در نظر بگیریم یک قشرش اصلاح طلبه و اسم خودش رو گذاشته ملی مذهبی. این ملی مذهبی متاسفانه یک شعار غلطیه. دلیلش هم خیلی روشنه. اگر اینها میگویند ما ملی مذهبی هستیم، یعنی از یه طرف مذهب شیعه هستند، یعنی از مذهب شیعه میان بیرون و مذهب شیعه رو دارن پیروی میکنن، از یه طرف میگن ما ملی هستیم، این دوتا با همدیگه نمیتونه همکاری بکنه. چرا؟ برای اینکه که اگر کسی قضیه شیعه رو داره مطرح میکنه، اون وقت نمیتونه ملیگرا باشه، یعنی از همه آحاد ملت ایران طرفداری بکنه و پشتیبانی بکنه. این اشکال اساسی که وجود داره در برخورد و تعریف این گروهی که خودشون رو مخالف شرایط حاضر در جمهوری اسلامی میدونن. مشکل دیگری که وجود داره با این افراد به دلیل اینکه خودشون رو مذهبی اعلام میکنن، بر دامن کبریای اسلام و ایدئولوژی اسلام مشکلی نمیبینن. یعنی اینکه اگر یک کسی مسلمانه که نمیتونه یک همچین کار غلطی رو انجام بده و یک همچین پلشتی و پلیدی رو داشته باشه مثل آقای صادق لاریجانی یا مثل آقای احمدی نژاد یا آقای اسدالله لاجوردی یا سعید امامی، اینها بایستی برن و وابسته بشن به یک گروه دیگری که اون گروه رو فعلا در ادبیات جمهوری اسلامی گروه یهودی اطلاق میکنن. اجازه بفرمایید که سپاسگزارم از شما. اجازه بفرمایید که بریم سراغ مهمان محترم دیگر برنامه. در خدمت آقای جورج هارونیان هستیم، فعال اجتماعی فرهنگی جامعه ایرانیان یهودی در آمریکا. آقای هارونیان خوش آمدید به برنامه امشب صفحه آخر. خیلی سپاسگزار هستم از شما و
اینکه این فرصت رو دارید آقای فلاحتی که با بینندگان عزیز شما درباره این مسئله بسیار مهم گفتگویی داشته باشیم. درود بر شما آقای هارونیان. اصولاً این آنتیسمیتیسم، این یهودی ستیزی در ایران به طور مشخص، چون اگه بخوایم خیلی بازش بکنیم در جهان، اون وقت دیگه خیلی جنبه‌های تاریخی جهانی پیدا میکنه، فرصتمون کم میشه. در ایران به طور مشخص این آنتیسمیتیسم، یهودی ستیزی و این در واقع گرفتن به ویژه خشن حق انسان، حق شهروندی، حق آدم بودن، بشر بودن، برابر بودن آدم ها صرفاً بر اساس اینکه انسان هستند، در ایران در وجه یهودی ستیزیش از کجا آمد؟ بله، عرشبت که یهودی ستیزی ایرانی اگر بدون رودرباسی و تعارف با همدیگه صحبت بکنیم و اگر آینه خطا رو نشون میده، آینه شکستن غلطه، یهودی ستیزی در ایران به دلایل مختلف و بسیار پردامنه هستش. باید که حتما از دوران صفویه و حکومت شیعه بر ایران، روحانیان شیعه بر ایران آغاز کرد، از زمانی که روحانیون شیعه به این نتیجه رسیدن که غیر مسلمانان، خصوصا یهودی ها و مسیحی ها و زردشتی ها نجس هستند، اهل ذمه هستند. یک این ریشه بسیار عمیق مذهبی داره در ایران که بعداً خواهیم دید که جمهوری اسلامی در اون مورد بسیار استفاده کرده. ولی باید اگر به دوران جدید برسیم و نگاه بکنیم، این هستش که با باز شدن دروازه های ایران و تأثیر فرهنگ اروپایی، آنتیسمیتیزم ایرانی از جنبه صرفاً اسلام در برابر یهودیت و قبول نداشتن یهودیت به عنوان یا یهودی ها در واقع به عنوان اینکه انسان های مساوی هستند، تأثیرات آنتیسمیتیکی که به اصطلاح در فرهنگ های اروپایی بودم باید پذیرفت. شما اگر نگاه بکنید شخصیت های بسیار مهم فرهنگی ایران که شاید مشهورترین نویسنده معاصر ایران صادق هدایت رو داشت، آکل رو نگاه بکنید، یهودی رو یک موجود ترسو، خسیس، پلید مطرح میکنه، صادق چوبک همینطور در انتری که لوتیش مرده بود. شما در بعد از دوران جنگ جهانی دوم با باز شدن تأثیر اوضاع اروپا به ایران و گرایشی که بسیاری از ایرانی ها در مقابل استعمار انگلیس و روسیه به آلمان داشتند، مشاهده میکنید که در بعضی دوران ها صحبت از این بوده که هیتلر مسلمان شده، هیتلر اصلش مسلمانه، و هرگاه نیروهای آلمانی در زمان جنگ پیروز میشدن، بعضی ها در ایران بسیار از این قضیه خوشحال میشدن. و بعدش کم کم به اصطلاح مسئله باید به روشنفکران و در واقع چپ های ایران هم اشاره ای بشه، زیرا که مسئله مبارزه با امپریالیسم و بعد از اون تبدیل شد مبارزه با اسرائیل و دخالت در مسئله اسرائیل و اعراب فلسطینی و اسرائیل رو به مثابه یک نمادی از امپریالیسم در منطقه مطرح کردن، این ریشه های ضد یهودی که در بسیاری از اقشار جامعه ایران وجود داشته من در اینجا مطرح میکنم که در مخالفت و ضدیت با کشور اسرائیل هم خودش رو نشون میده. در نتیجه ما گرایشات و شکل‌های مختلفی از یهودی ستیزی رو در ایران عزیزمون داشتیم و البته در زمانی که آقای خمینی قدرت رو در دست میگیره و اگر به نوشته ها و افکار او رجوع بشه در حل المسائل و حکومت اسلامی، مشاهده میکنیم که ایشون هم حتما یک ضد یهود کامل بودند. بی خود نیستش در 15 خرداد 42 ایشون متوجه شدن وقتی که
در ایران اون تظاهرات و شلوغی ها بود، در اون سخنرانی معروف خودش گفتش که مگر شاه یهودی است، و ادعا کرد که یهودیان هستن که در ایران در حال اداره کشور هستند. پس در جمهوری اسلامی که الان متاسفانه ایران رو در دست دارن، ما یک تلفیقی داریم از این گرایشات مختلف به اصطلاح روشنفکری ضد یهودی، چپی ضد یهودی و اسلامی ضد یهودی. و البته اجازه خواهید بدید باش دربارش دقیق تر و با مثال های مختلف میشه صحبت کرد. همین، من قبل از اینکه ازتون بپرسم که چگونه این آنتیسمیتیسم در واقع جلوه میکنه خودشو نشون میده، که یه مقدار دقیق تر و مشخص تر به فرمایش شما صحبت بکنیم، میخوام اشاره کنم به همون نکته که شما فرمودید در تایید فرمایش شما، که به طور مشخص آنچه ما میبینیم در ذهن و زبان مسئولان امروز جمهوری اسلامی و منتقدان، بعضی از منتقدان و مخالفان جمهوری اسلامی در داخل ایران، دقیقاً دیدگاه خمینی است در همون سال 42 15 سال حدوداً قبل از انقلاب. در 13 خرداد 42 خمینی وقتی داره صحبت میکنه از به اصطلاح در مخالفت با شاه، میگوید که میگه به اسرائیل میخوان کارآموز بفرستن. آن این جمله رو میگه، این نکته که شما فرمودین آقای هارونیان که مخالفت با یهود خودش رو یهودیان، نکته بسیار ظریف رو البته گفتین، یکی یهودیت یکی یهودیان، که مخالفت با یهودیان نه مخالفت با یهودیت. این صحبت ما همه جا میشنویم، از آقای دکتر خزعلی هم شنیدیم که با احترام به دین یهود و پیامبر یهود و اینها، ولی یهودیان فلان فلان فلان. اینجا هم آقای خمینی در یک جمله با صراحت میگه به اسرائیل میخوان کارآموز بفرستن، بعد بلافاصله میگه ما چی داریم که از یهودی‌ها یاد بگیریم. میدونین این مسئله که دقیقاً در تجلی میکنه این مسئله یهودی بودن در دولت یهود، در دولت یهود، در دولت اسرائیل، در صهیونیسم به اصطلاح در ذهن آقای خمینی. ببینید بعد بلافاصله میای بعد از انقلاب خمینی دوباره اشاره میکنه به یهود بنی قریظه و میگه که شاید اسرائیل امروز، اسرائیلی ها، میگه اینها بازماندگان همون یهود بنی قریظه باشن که امیرالمومنین 700 تاشون رو یک روزه گردن زد، و یعنی ما هم همین کارو باید بکنیم. و کاری حالا ندارم، اگه فرصت بشه به سیاست‌های نظامی جمهوری اسلامی در این رابطه خواهیم پرداخت. آقای خامنه‌ای رهبر فعلی جمهوری اسلامی هم در سخنرانیش خیلی سخنرانی‌ها کرده، به طور مشخص من 29 تیر 74 شو خدمتتون عرض می‌کنم، که میگه دولت بی اصل و نسب، دولت جعلی، ملت دروغی از اطراف دنیا آدم‌های شریر را گرد آوردند و ملغمه‌ای به اسم اسرائیل درست کردند. این ملت است، هر جا یهودی‌های شریر و خبیث بودند در آنجا جمع شدند. آقای هارونیان عزیز، پرسشم از شما این است، این بعضی ها میگن مثلا ما مخالف اسرائیل نیستیم، ما مخالف یهودیان نیستیم، ما مخالف صهیونیسمیم، این یا صهیونیست ها هستیم. این کلمه صهیونیسم یه جوری هم ملت رو سرکار گذاشتنه، یه جوری دنبال نخوصی ها فرستادن خلاصه مردمه، که همین یک لولهی درست شده به اسم صهیونیسم. یعنی چی این صهیونیسم؟ و این ستا رو با هم دیگه قاطی کردن. اول صهیونیسم رو شما خواهش می‌کنم توضیح بدین تا بعد ادامه بدیم درباره همین مفاهیم، قاطی کردن مفاهیم و نتیجه گیری دلخواه جمهوری اسلامی ایران. خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم، اینطور سعی خواهم کرد. اولا که صهیونیسم لغت عربی هستش و من ترجیح میدم که به صورت فارسیش تلفظ بشه، اونطوری که ما میگوییم صهیونیسم. سیون یک کوهی هستش، در تپه‌ای هست در اورشلیم، ولی صهیونیسم معنای خیلی واضح و سادهش جنبش ملی‌گرایی یهودیان برای هویت خودشون، برای ملیت خودشون و برای آنکه کشوری برای خودشون داشته باشن. کما اینکه در دورانی که جنبش صهیونیسم سیاسی در واقع میشه گفت آغاز شد در قرن 19 در بسیاری از کشورهای دنیا همون ملیگرایی هم آغاز شد. معنی صهیونیسم اونه، ولی البته ما میبینیم که در فرهنگ سیاسی ایران امروز چه در
به اصطلاح روشنفکران و در جمهوری اسلامی سیونیسم و سیونیست یک فحش و یک کلمه بسیار کثیفی تلقی میشه، در حالی که به هیچ وجه این نیست. و اگر هر ملتی، هر گروهی حق این رو داره که برای خودش، برای دفاع از خودش، برای حیثیت خودش مملکتی داشته باشه، سرزمینی داشته باشه، مسلماً هم یهودیان این حق رو دارن. و این توضیح بسیار ساده سیونیزم یا به قول اعراب صهیونیزم هستش. یعنی در واقع جنبش، اینجوری میشه خلاصه تعریفش کرد که یک جنبش از آغاز که شکل گرفت جنبش ملی یهود بود، درسته؟ جنبش یهودیان بود اگه بخوام دقیق تر. دقیقاً. یعنی سرزمین جنبش ملی یهود. بله، البته برگردیم روی صحبت شما، در آغاز انقلاب یا اون بحبوحه انقلاب این مسئله جدایی یهودیت از صهیونیسم رو بعضی ها مطرح کردن از سوی مسئولین جمهوری اسلامی، آیت الله شریعت مداری و آقای خمینی، گفتن که ما فرق میذاریم بین این دوتا. بسیار خوب. و حتی گفتن صهیونیست‌ها آدم نیستن، در حالی که اگر واقعیت رو بخوایم نگاه کنیم، یک یهودی به هیچ وجه نمیتونه منکر وجود این کشور اسرائیل و این جنبش باشه، کما اینکه در همین مورد ایران در این باره خیلی کم صحبت میشه. هزاران یهودی زاده ایران قبل و بعد از استقلال کشور اسرائیل به کشور اسرائیل مهاجرت کردن، که البته این موضوع رو میتونیم ادامه بدیم و بسیاری متوجه این امر هستن که علاقه و عشق به کشور اسرائیل و یا سیونیزم به هیچ وجه منکر و در مقابل عشق و علاقه به کشور ایران و وطن ایران و فرهنگ ایران نیست، کما اینکه خدمات و عشقی که یهودیان به ایران دارن برای اونهایی که منصفانه قضاوت میکنند بسیار واضح هستش. همین رو بفرمایید، خواهش میکنم. این در واقع نکته آخری که فرمودین که این دوتا نافی هم دیگه نیستن و خدماتی که یهودیان به ایران کردن، به کشور ایران کردن، اینو خواهش میکنم یه مقدار باز کنین آقای هارونی. والا باز کردنش باید چند تا کتاب اینجا بیاریم و مطرح بکنیم، ولی به عنوان گروهی که شاید قدیمی ترین، من این رو بعضی وقتا بعضی ها مطرح میکنم، من میگم ما که اجدادمون به ایران آمدن 2700 سال پیش، از اعرابی که به ایران 1400 سال پیش آمدن قدیمی تر هستیم و بیشتر از اونها حق به اون مملکت یعنی ایران داریم. و اصلا شما، من و شما که داریم الان با هم صحبت میکنیم، اگر اسم من مثلا منوچهر بود و یا اسم دیگه داشتم، هیچ فرقی از نظر طرز صحبت کردن و یا طرز بیان و کلاممون با هم دیگه نداریم. ما هم خودمون رو کاملا ایرانی میدونیم و درباره خدمات یهودیان به ایران، به فرهنگ ایران، به موسیقی ایران، زمانی که اعراب و مسلمانان بسیار جدی موسیقی رو شنیدن و نواختنش رو حرام میدونستن، چگونه بوده که چه کسانی موسیقی ایرانی رو نسل به نسل و یا سینه به سینه حفظ کردن؟ من فکر میکنم یهودیان در این مورد نقش بسیار مهمی داشتن. من میتونم اسم ببرم از کسی به نام سلیمان حییم، که هر کسی که انصاف داشته باشه و خواسته باشه انگلیسی یاد بگیره در ایران، از 60 سال 70 سال پیش به این ور، خدمتی که این شخص کرد به ایران برای باز کردن درهای غرب به ایران برای انگلیسی یاد گرفتن. و یا یادی بکنیم از استاد نیداوود، که بعضی ها او را به خاطر اون آهنگ معروف میسازن، ولی حفظ گوشه های مختلف موسیقی ایران رو استاد نیداوود انجام داد و هیچ کس دیگه این کار رو نکرد. و حتی فقط این دو نفر رو من اسم میبرم به عنوان
کسانی که به فرهنگ ایران خدمت کردند. حالا بسیاری دیگر هستند که فکر میکنم ما موضوعهای دیگه هم میتونیم راجبش صحبت. بله، فرهنگ دیکشنری حیم به اسم خودش اینجوری به اسم حیم اینجوری معروف بود که حیم، ولی حیم اسمش بوده، ولی حیم بله بود و هست همچنان که عمری رو گذاشت برای این قضیه. بله سپاسگزارم. آقای خلیلی عزیز، ببینید من خیلی تاکید میکنم باز به اون آدرس غلط دادنی که شما گفتین، این از این نظر تاکید میکنم که خلاصه مطلب اگر ریشه های ساختار حکومت فاسد جمهوری اسلامی شناخته نشود، میگم فاسد برای این شعار نیست، همه میدانیم که این با در همین چند سال گذشته، حداقل 4 سال گذشته، فساد ساختاری جمهوری اسلامی که به اعتراف خود مسئولان، بعضی از مسئولان جمهوری اسلامی، فساد ساختاری است، بارها و بارها در همین برنامه فاش شده، باز شده، افشا شده با سند و مدرک، این چیز پنهانی نیست. وقتی که ما میایم میگیم که فلان فرد جنایتکار، اشاره کردین شما و آقای هارونیان، نمیدونم که آقای سعید امامی رو اشاره کردین و دیگران، هر کسی رو که اینا میخوان بگن از ما نیست، میگن یهودیه یا یهودی زاده است. سعید امامی رو خودشون دستور قتل روشنفکرانه بهش میدن، بعد وقتی که میخوان از شرش خلاص شن میگن این از تبار یهودی بوده. خب و همینطور آقای لاریجانی ها صحبت شد در هفته گذشته در قسمت اول این برنامه، همینطور این آدرس غلط دادن. و من یه جمله بگم فقط جسارتا آقای خلیلی برای روشن کردن بیشتر ذهن بینندگان عزیز و بعد پرسش بعدی رو از شما بکنم، این آدرس غلط دادن به طور مشخص یعنی این که مبارزه علیه فساد ساختاری جمهوری اسلامی میشه مبارزه علیه کسانی که میگن یهودیان، باهائیان، نمیدونم، به هر حال از ما نیستن، شیعه اثناعشری نیستن. خلاصه مطلب. و ببینین این چه نتایج فاجعه باری داره دیگه، یعنی به کجا میره، یعنی پذیرفتن وضع موجود در بهترین شرایطش. تازه ببینید در فرهنگ ما آقای خلیلی، من باز اشاره میکنم به مخالفان جمهوری اسلامی در داخل ایران و بعضی از کسانی که به هر حال به فرهنگ ایران هم خدمت کردن، اشاره کردن، آقای هارونیان، مثل هدایت، مثل چوبک، مثل جلال آل احمد، حتی در بعضی نوشته هاش، این ریشه در کجا داره که اینقدر گسترده است از نظر فرهنگی آنتیسمیتیزم؟ چرا یک دینی که در قانون اساسی اینا میپذیرند به عنوان یهودیت، آقای غزالی هم عرض کردم اشاره کردن، اینو ما میگیم احترام بهش میذاریم ولی یهودیان بدن، و اصلا این مسئله یهودیان و مسلمونا تفکیک کرده انگار جامعه رو به دو قسمت خوب و بد. مال بعد از انقلاب هم نیست، جمهوری اسلامی داره اینو سازماندهی و هدایت میکنه و هزینه براش میذاره. قبل از انقلاب هم ما در بین مردم میدیدیم چنین چیزی رو، مثالاش فراوان. خواهش میکنم. ببینید ادامه حکومت جمهوری اسلامی، اول باید این موضوع رو مطرح کنم، ادامه حکومت استبدادی جمهوری اسلامی میسر نیست مگر اینکه این موزاییک ایران رو به هم بزنن، یعنی تفرقه بیاندازن و حکومت کنن، یعنی بین عناصر مختلفی که این موزاییک رو داره میسازه اختلاف و تفرقه بیاندازن، یعنی بگوین که بهایی بد است، اهل سنت، مسلمان اهل سنت بد است، دراویش بدند، این خوبه، اون بده، و این تقسیم بندی ها رو ادامه بدن تا این حکومت استبدادی و جابرانه رو ادامه بدن. در نتیجه این آدرس و نشانی غلط از این مطلبه. در مورد مسئله یهود و یهودیان باید توجه بکنیم که یهودیت در طول تاریخ، یعنی این ایدئولوژی و یا این مسلکی که به وجود آمده، خود به خود خودش رو تغییر داده و ادوانس کرده و پیشرفت کرده و سعی کرده که در قوانین باستانی خودش ایجاد یک نوع رفرم بکنه. مثلا فرض کنید در مورد قصاص، تردیدی نیست که موضوع قصاص از ارکان دین یهودی بوده، ولی دانشمندان یهودی آمدن در طول تاریخ این رفرم رو ایجاد کردند و قصاص رو فرض کنید اگر میگوید دست برابر دست، به این ترتیب مردود دونستن، به دلیل اینکه اگر یک کسی که
دست نداشته باشه و دست دیگری رو قطع کنه، خب چگونه بایستی حکم در موردش اجرا بشه؟ بنابراین چون نمیتونیم حکم رو اجرا کنیم، بنابراین میان و میگویند که بایست در برابر این دست، در برابر دست بایستی هزینش پرداخت بشه. متاسفانه اسلام در زمینه قصاص، اگر تصور کنیم و گمان کنیم که از برداشتی از یهودیت کرده، این بخشی که دانشمندان یهودی اضافه کردن در طول زمان رو اضافه نکردن و در نتیجه در احادیث اسلامی میبینیم که پیامبر اسلام با این موضوع که یهودیان باعث شدند و یعنی یهودیان این نوع قوانین رو دیگه اجرا نمی کردن، سنگسار رو اجرا نمی کردن، در مخالفت و میگه نص صریح کتاب تورات رو باید در نظر بگیریم، در حالی که اینطوری نیست. یعنی تفاوتی که امروزه همین آقای خزعلی بین یهودیت و یهودیان میگذارد، مقدار زیادیش در این زمینه است که یهودیان توانستند در طول تاریخ این شرایط رو عوض کنم. من دلم میخواد که یکی دو تا مطلب دیگرم اینجا موضوع رو مطرح کنم. اسرائیل رو جمهوری اسلامی متهم میکنه به پاکسازی قومی. یه نمونه‌ای بگم میخوام همینجا، چون داریم وارد مطلب دیگه میشین، من این سوال بکنم روشن‌تر بشه. منظورتون این بود که تفاوت گذاشتن بین یهودیت و یهودیان و در واقع یهودیت رو پذیرفتن به اصطلاح و یهودیان رو زدن، به این معنی است که یهودیان امروز خودشون رو با دنیا و ارزش‌های جهانی دنیای مدرن منطبق کردن و همون اصلاحاتی که شما فرمودین دانشمندان یهودی وارد کردن، و ولی اگر اینها همون چیزهایی رو که مثلا در اسلام جمهوری اسلامی قصاص فلان اینها هست، در احکامشون هست، اگر همینا رو میپذیرفتن نزدیک بودن به خود جمهوری اسلامی و بنابر اون پذیرفته بودن، ولی چون اینا رو نپذیرفتن و امروز نمیپذیرن به دلیل اینکه نمیخوان مثل جمهوری اسلامی منزوی باشن از جهان متمدن، در واقع خودمونی نیستن، از ما نیستن و بنابراین باید زدشون. منظورتون اینه؟ این نتیجه گیری رو هم کردم کاملا درسته دیگه. شما الان توجه کنید ببینید، اسرائیل رو که اینا میزنن، تنها کشور یهودی جهان است تا به حال از استقلال، تاریخ استقلال تا امروز هیچ کس رو اعدام نکرده، فقط دو نفر در کل در طول تمام طول تاریخ استقلال اسرائیل نوین دو نفر رو اعدام کردن، در حالی که اگه قرار بود که طبق نص صریح تورات عمل بشه هزاران نفر رو میبایستی اعدام میکردن. بنابراین امروز اسرائیل با دنیای مدرن خودش رو همگام کرده، عوض کرده و بر اساس رهنمودهای دانشمندان یهودی در طول تاریخ اینا عمل کردن و تونستن خودشون اینجا نگه دارن. ببینید بزرگترین دشمنان تروریست هایی که میآیند و مردم بیگناه اسرائیل را هدف قرار میدن، اینها مجازات اعدام نمیگیرن و اعدام نمیشن و این قتل نفس حکومتی رو دارن انجام نمیدن. بنابراین تفاوت بسیار زیادی بین همین قضیه یهودیت رادیکال یا یهودیت بنیادگرا و یهودیت امروزی و یهودیان وجود داره. بعد بفرمایید، خواهش کنم. من ببخشید که پریدم وسط حرفتون که این یه مقدار بازتر بشه. داشتین میفرمودین که دو نکته دیگر رو داشتین میفرمودین، خواهش کنم ادامه بدین. در مورد پاکسازی قومی میخواستم بگم، در مورد پاکسازی قومی که جمهوری اسلامی ادعا میکنه که اسرائیلی ها پاکسازی قومی میکنن، یک مثال خیلی خوبه که مقایسه کنیم بین جمهوری اسلامی و بین اسرائیل. از استقلال اسرائیل که در 1948 اتفاق افتاده، 160 هزار نفر فلسطینی در محدوده اسرائیل زندگی میکردن. بعد از گذشت این سالهای از 1948 تا امروز، این جمعیت 160 هزار نفری 11 برابر شده، یعنی یک چیزی حدود 1,800,000 نفر امروز فلسطینی در داخل اسرائیل زندگی میکنن. بالعکس از روزی که جمهوری اسلامی به قدرت رسیده، جمعیت یهودیان ایرانی بین 80 هزار تا 100 هزار نفر بوده. یهودیان ایرانی همه از ایران متاسفانه مجبور به مهاجرت شدن. اموال بسیارانی از یهودیان بدون دلیل، فقط به دلیل یهودی بودن و مسافرت فرض کنید به اسرائیل، مصادره شده.
بهائیان ایران همینطور، ارمنی ها و مسیحیان ایران همینطور، امروز کسانی که مسیحی هستند یا کسانی رو میخواهند مسیحی بشن به قتل میرسونن. تاریخچه قتل های زنجیره ای فقط در مورد روشنفکران مسلمان نبوده. شما قتل های زنجیره ای در مورد مسیحیان ایرانی رو در نظر بگیرید، قتل های زنجیره ای در مورد یهودیان ایرانی رو در نظر بگیرید در این 37-8 سال گذشته، و متوجه میشیم که پاکسازی قومی چه مسائلی داره. یه نکته دیگه هم در مورد سیونیسم بگم، همینجوری که آقای هارونیان گفتن، سیونیسم یعنی جنبش ملی یهود. اگر جنبش ملی یهود کار غلطی است، چطور ممکنه که فرض کنیم ما الان یک جنبش ملی در مورد ایران رو ما زیر علامت سوال ببریم؟ یعنی بگیم یا مثلا در طول تاریخ، یا مثلا فردوسی بگیم که این همه شعرهایی در رابطه با ملیگرایی و حضور ملیت در ایرانی و دفاع از ارزش‌های ایرانی قابل قبوله ولی برای یهودیان قابل قبول نیست. یا مثلا فرض کنید بابک خرمدین یا یعقوب لیث درسته ولی در مورد یهودیان این درست نیست. این استاندارد دوگانه کار غلطیه. ما بایستی به همه کسانی که ارزش‌های بالنده دارن احترام بذاریم. سپاسگزارم. آقای هارونیان، یکی از میخوام اشاره کنم به صحبت آقای بیژن خلیلی درباره نکات که فرمودن. یک نکتهش که برجسته تر بود همین ماجرای اینکه صهیونیسم و زیونیسم به فرمایش شما این جنبش ملی، ببینید در جمهوری اسلامی همونطور که من اشاره کردم از خمینی تا خامنه‌ای و بعد یه سری آدم هستن که مبلغ و مربج این نظر هستن. یکی از اینا مهدی طایب، رئیس شورای مرکزی قرارگاه عمار که سال 88 مشتبه خامنه‌ای درست شد، این نظر مستقیم اونه. و خود آقای خامنه‌ای در مقابله با به هر حال برنامه‌هایی که خودشون دارن. ببینید آقای مهدی طایب به طور مشخص سخنرانی‌های متعددی کرده در این زمینه و میره دانشگاه‌ها براش تریبون میدن که تو دانشگاه صحبت بکنه. ایشون مشخص‌ترین حرفی که زد در سخنرانی‌های متعددش که من داشتم گوش می‌کردم این بود که یهودی‌ها هدفشون گرفتن دنیاست. و اینو از مراحل مختلف شروع می‌کنن. مرحله اول قدس شریف است که گرفتن، مرحله دوم رود فرات است، نمی‌دونم بهمن، مرحله سوم تمام جهان است. این هدف آیا در بین یعنی خواست شما به عنوان یکی از فعالین اجتماعی فرهنگی یهودیان در آمریکا و طبیعتاً اهل کتاب و فکر و فرهنگ و جامعه یهودی به طور کلی، و عرض کردم دولت اسرائیل حتی که اینا همه همخوان میشن با هم دیگه از دید آدمایی که در ایران هستن و مخالفت میکنن به طور کلی با یهودیان، آیا چنین چیزی درست است یا غلط؟ واقعا اینو باز بکنید، آیا چنین هدفی دارند یهودیان؟ من فکر کنم دارید با من شوخی میکنید آقای فلاحتی، قرار نبود، ولی خب جوابتون رو البته میدم. در بنده به هیچ وجه فکر نمی کنم همچین ادعایی درست باشه، اصلا این حرف درست نیست، ولی خوب شد که شما مطرح کردید، چون که من یک نکته‌ای رو خواستم اینجا مطرح کنم. البته میپردازم به این صحبت‌های سخیفی که ایشون گفتن، ولی ببینید 70 سال از پایان جنگ جهانی دوم و فدا شدن میلیون ها انسان بیگناه میگذره. از این میلیون ها انسان 6 میلیون یهودی که 1/3 جمعیت یهودی دنیا بودند، و اگر یهودی ها اینقدر توطئه‌گر و نقشه‌کش هستند، چطور تونستن که نتونستن جلوگیری بکنن از کشتار این 6 میلیون؟ البته جوابش رو من میگم، حتما صهیونیست‌ها نقشه کشیدن که یه عده یهودی کشته بشن، این از قول این آقایون هستش. ولی اجازه بدید ادامه بدم اون صحبتم رو. 70 سال از جنگ جهانی دوم و هولوکاست میگذره. صحبت‌هایی که این آقایون و
این طرز فکر، من به هیچ وجه اعتقاد ندارم که این طرز فکر فقط در میون مسئولین جمهوری اسلامی هست. متاسفانه در جهان امروز به نام مبارزه با سیونیزم و در اینها که بسیار اوریان و واضح مطرح میکنند درباره یهودی ها صحبت میکنند، همان صحبت هایی که 70 سال پیش نازی ها درباره یهودیان گفتند، گفتند یهودی ها، این حرفی است که هیتلر گفته، بحثی درش نیست، گفته یهودی ها نقشه اداره جهان را دارند و با نابودی یهودیان آرامش و صلح برقرار خواهد شد. برگردیم به دنیای امروز و آقای خمینی و آقای خامنه‌ای و اعوان و انصارشون. با محو اسرائیل و از میان رفتن اسرائیل آرامش و صلح اسلامی از قول این آقایون برقرار خواهد شد. تشابه رو ببینید. اهریمن کردن یهودی، یعنی یک گروهی رو، حالا من میگم به اسم اون موقع یهودی بوده، حالا هم دارم میگن یهودی ها، یک گروهی رو شما اهریمن مینامید، با اون گفتار، اون گفتار تبدیل میشه به رفتار و اون رفتار تبدیل میشه به جنگ و خونریزی و آدمکشی. نتیجه صحبت من این هستش که، و این روی سخنم با بینندگان شماست و ملت ایران که خواستار یک ایران پیشرفته و آزاد هستند، زمانی که با این افکار عقب افتاده و مریض شما تونستید مبارزه بکنید و پاک بکنید از افکار خودتون و گوسفند قربانی پیدا نکنید برای اشکالات جامعه و کسانی رو اینطوری توطئه‌گر در نظر نگیرید، اون موقع هستش که جامعه آزاد میشه. ببینید آقای فلاحتی عزیز، این صحبت هایی که آقای مهدی خزعلی پشت تلویزیون صدای آمریکا از تهران گفتند، اگر ایشون در آمریکا و در غرب این صحبت ها رو می کردند، مطمئن باشید که بر علیه ایشون اعلام جرم می شد. یعنی در دنیای آزاد امروز کسی بیاد بگه که یهودی ها توطئه کردند، پدر ایشون، این آقایون توطئه کرد فرزندانش با افراد مختلف ازدواج کنند که 40 سال بعدش بیان ملک و املاک ملت ایران رو قصب بکنن، این تهمت ها، این حرف های، باز تکرار میکنم، سخیف، آقا رو میبردنش دادگاه و ازش تقاضای مثلا اعلام جرم میکردن و ایشون باید جریمه میپرداختن. پس پایان صحبت من در این بخش این هستش که ایرانیان عزیز، برای خیلی ها، اونهایی که نمیخوان این افکار رو از فکرشون پاک بکنن، حسابشون جداست، بگید هر چی دلتون خواد بگید، با هم گوشمون پر هستش از این حرفا. ولی اگر ایرانی ها، ایرانیان عزیز، ملت ایران عزیز میخواد که در ایران مساوات، احترام به عقیده و روش انسان های دیگه باشه، باید این گونه افکار از میون برداشته بشه و قابل مجازات باشه. این به عقیده من خب، این راه حل اساسی است. باید خیلی کار کرد که در ایران چون این چیزی پیش بیاد، یعنی بله، پایه های حقوق بشر در واقع همین هست. ببینید این منم خطابم جسارتا به بینندگان عزیز است که این واقعیته که اگر ایران واقعا میخواد مناسباتشو با غرب بازسازی کنه، در این هیچ تردیدی نیست، باید خودشو خلاص کنه از این تعصبای دینی، مذهبی، نژادی، خرافی و این نفرت پراکنی ها. هیچ سازگاری این تعصبا با دنیای مدرن نداره و با ارزش های دنیای مدرن، که اینم آدم 300 400 سال کشته شده از زمان روشنگری تا الان، بعد از قرون وسطا تا الان واقعا. و اشاره کردن آقای هارونیان، کار زمانی مشکل تر میشه که روحانیت شیعه در ایران فقط سازمانده و تامین کننده خوراک این کر ضد بشری نیست. تو مخالفان و منتقدان همین جمهوری اسلامی هم متاسفانه اینجور دیدگاه و این نفرت پراکنی ها وجود داره. سوال من در واقع دو جنبه دارد آقای هارونیان. چه منافع جمهوری اسلامی میتواند داشته باشد
در منزوی نگه داشتن خودش، در دامن زدن به این کور یهودی ستیزی و سازمان دادن به اون، این همه هزینه براش میذاره. حالا از داخل و خارج که میدونین، فرصت داریم من اشاره کنم، از نمیدونم نمایشگاه هولوکاست گرفته که رهبر جمهوری اسلامی میگه تبارک الله انشاءالله به اون نمایشگاه، تا شب شعرهایی که براش میذارم و شعرهای ضد یهودی میخونن و اون میگه تبارک الله انشاءالله. و به هر حال این و هم در بین منتقدان و مخالفان خودش چه بهره‌ای میبرد جمهوری اسلامی از طرفی و منتقدان و مخالفان خودشون. شما لااقل حالا تا فرصت داریم قسمت اول صحبت خواهش کنم پاسخ بفرمایید، قسمت اول سوالی که جمهوری اسلامی چه بهره‌ای میبره. اگر که خسته شدین من قسمت دوم سوال از آقای خلیلی میکنم. نه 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 سریع خواهش میکنم بفرمایید، وقتم بفرمایید، وقتم تنگ هستش. عرشبت که ببینید یهودی ستیزی، خط فاصله اسرائیلی ستیزی از اهرم‌های اساسی سیاست خارجی جمهوری اسلامی از روز اول بوده. شما همه دنیا میدونن، همه میدونن دیگه که میلیون ها دلار ثروت ملی ایران سرازیر شد به حزب الله، حماس، جهاد اسلامی و کاسه داختر از آش شد جمهوری اسلامی، در زمانی که کشورهای عرب بسیاریشون خودشون به این نتیجه رسیدن که زمان زمان صلح و کنار آمدن به اسرائیل هستش. اینها هستن که آتش به خرمن میارن و به هر حال در برنامه طولانی جمهوری اسلامی برقراری حکومت اسلامی در خاورمیانه و تمام جهان بوده و اسرائیل به عنوان یک، به قول آقای خامنه‌ای، قده سرطانی در اون منطقه باید از بین بره. این از خمینی که صحبتشو در 15 خرداد 42 شروع کرد تا به حال این یهودی ستیزی و اسرائیلی ستیزی یک انگیزه‌ای بوده برای برانگیختن توده های مردم، توده ناگاه و مذهبی جامعه به این که فکرشون رو مشغول این جریان میکنن جوانهای ایرانی رو در سوریه و در لبنان به کشتن بدن و ثروت ملی ایران رو که در اون زمانی که ایرانی گرسنه در گوشه کنار مملکت هست، مدارس، کودکان ایران در خیابانها میخوابن، اینها میلیونها دلار به دلاوران حزب الله کمک مالی میکنن. میلیون ها دلار پول الان حزب الله، وقتی من صحبت از جنگ میکنم، این هزاران موشکی که حزب الله داره همشو از ایران گرفته و اگر جنگی در بگیره و کی باعث و بانی شده. پس خلاصه کلام، جمهوری اسلامی از این موضوع استفاده میکنه برای اینکه ملت رو مشغول بکنه. همونطور که دوست عزیزم آقای خلیلی گفتن، با شما همیشه وقتی واژه دشمن رو به کار میبرید، دشمن این کار رو کرد، دشمن اون کار رو کرد، و انسانها احساس میکنن که دشمنی دارند که در واقع ندارند. و اینو من میتونم در وقتی دیگری، الان وقت داشته باشیم، توضیح بدم. شما جامعه رو برای این در میانگیزید و به دنبال برنامه خودتون میشید. اگر تونسته باشم جواب ما این بحث رو باید در برنامه های دنبال بکنیم. به هر حال این بره. این تفرقه افکنی زورکی ایدئولوژی که جمهوری اسلامی در بین آحاد مردم. آقای خلیلی، ما 2 دقیقه حدوداً وقت داریم، من ازتون خواهش میکنم به همین موضوع بپردازیم به طور فشرده، که چه بهره منتقدان و مخالفان جمهوری اسلامی میبرن از یهودی ستیزی؟ به طور کلی همین که عرض کردم خدمتتون، آقای هارونیانم که توضیح داد، این موضوع تفرقه افکنی و ادامه ی حکومت استبدادی و جاودانی جمهوری اسلامی، این بهترین دلیل برای یهود ستیزیه. یادمونم باشه که اگر بریم در اسناد و مدارک دوران قاجار بگردیم، به طور کلی همون موقع میگفتن که منبری گرمه و مورد توجه مردم قرار میگیره که
روحانی که روی منبر میره علیه یهودیان صحبت بکنه و این متاسفانه این همچنان باقی مانده و این هزینه ای رو که همجوری که شما گفتید ملت ایران داره بابت این یهود ستیزی آشکار زعمای جمهوری اسلامی پرداخت میکنه واقعا هزینه بسیار بسیار گزافیه و جیب ملت ایران خرج میشه. شما توجه بکنید که اگر هولوکاست انکار میشه این ملت ایرانه که صدمشو داره به طور کلی میبینه، چون دولت مردان جمهوری اسلامی که در ناز نعمت خودشون فرو رفتن. من ولی به طور کلی میخوام امروز از این اتفاقی که افتاده و این شرایطی که به وجود آمده که در این زمینه صحبت بشه از شما سپاسگزاری بکنم و اینو به فال نیک بگیرم که از این برنامه‌های روشنگرانه در زمینه دفاع از اقلیت‌ها در پهنه ایران، دفاع از اقلیت‌های قومی و نژادی و مذهبی همینجوری ادامه پیدا بکنه که این تفاوت‌های سوری که زعمای جمهوری اسلامی یا طرفداران از پشت پرده جمهوری اسلامی افشا بشن و نتونن این تفرقه رو بین مردم ایران انجام بدن. یادآوری می‌کنم تجزیه ایران فقط یک راه داره و اونم اینه که بین آحاد ایرانی ایجاد تفرقه بشه. ایرانی باید به یکدیگر صرف نظر از اینکه دین و مذهبش چیه، صرف نظر از اینکه عقیده‌اش چیه، باید به همدیگه عشق داشته باشن و به همدیگه احترام بذارن. بسیار سپاسگزارم آقای بیژن خلیلی، مدیر و مؤسس شرکت کتاب در آمریکا، و آقای جورج هارونیان، فعال اجتماعی و فرهنگی در جامعه ایرانیان یهودی در آمریکا. بی پرده آخر که نمیشه، بریم پرده آخر. دقل هیئت گریه کنندگان رو بگیر، دستتو به چشمت بگذار، به پیشانیت بگذار، یه ذره با این دستت به سور پاد بزن، یه ذره به سینت بزن، یه ذره به صورتت بزن، یه ذره کاری کن، حتی الکی گریه کن. این مجاز یه روز به عنایت خدا واقعیت خواهد شد. فرمود انقدر من دوست دارم عشق شما رو که اگه الکی هم گریه کنی من خدا باور میکنم، بهت مزد میدم. لا اله الا الله. شب و روزگار خوش.